سلام، من اومدم باز با یه ویدیوی دیگه. این بار میخوام برم به استان گلستان و این بار هم میخوایم آبشارگردی کنیم. میخوایم بریم به آبشار لوه که تو استان گلستان نزدیکی شهر گالیکش و در نزدیکی روستایی با همین اسم قرار داره. آبشار لوه یا آبشار طبقاتیه، تو 3 طبقه، ارتفاع بلندترین طبقه اون 15 متره. تو این سفر با من همراه باشید. لطفاً اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگه تو کانال سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید. ممنونم. بیا برو از کادر عکس من بیرون. دارم فیلم میگیرم. صبر کن. فیلمه؟ آره. آقا مراقب باش زیر پات. صابولوگوره بچه ها صابولوگوره بعدی یه خانومه داره داستان تموم باید ریگام Mm.